مطمئنم. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه و هر جای ایران زمین که هستین در صلح و آرامش باشین. توی این پست آموزشی ما میخوایم با هم برای داخل این کیفمون یک کیف دیگه ببافیم. به جای آستر میخوایم یه دونه کیف دیگه ببافیم. آموزش این کیف رو من توی پست قبلی براتون گذاشتم. حتما اون آموزش رو نگاه کنین و ببافین. یک کیف خیلی خوشگل و پرفروشی هست. برای داخل این کیف هم من یک کیف ساده تر با یک بافت منسجم تر بافتم که حالت آستر کیف رو برای ما داشته باشه. ببینید یک بافت خیلی خوشگل و ساده هست. روش دوختن زیپ رو هم کامل بهتون آموزش دادم. داخل کیف به این صورته و چون این کیف ما حالت تور بافت داره و شاید وسایل از داخلش بیفته، ما یا میتونیم یک کیف بافتنی به این حالت ببافیم برای داخل کیف استفاده کنیم، یا یه دونه مینی بگ چرم بخریم و بذاریم داخل کیفمون و ازش استفاده کنیم. لوازمی که ما نیاز داریم رافیای تابیده هست. من این قسمت رو، یعنی این بافتی که اینجا انجام دادم، نخش با این قسمت به این حالت میبینید ست هست. شما میتونید مثل من این کار رو انجام بدید یا از نخ همرنگ همین بافت کیفتون استفاده کنید. مقدار نخی که استفاده میشه بستگی به ابعاد این کیف داره. بین 120 تا نهایتش 200 گرم ما رافیای تابیده نیاز داریم. برای بافت هم من از قلاب شماره 3.5 تولیپ استفاده کردم و برای زیپ هم ما احتیاج داریم به زیپ های متری و سرزیپ که مناسب برای این مدل زیپ ها هست. بریم که با هم آموزش این کیف خوشگل رو شروع کنیم. برای بافت کیفی که قرار هست ما برای داخل این کیف ببافیم، باید از این قسمت چرم تا اینجا رو اندازه بزنیم. چون من بهتون گفتم شما میتونید توی هر اندازه این کیف رو ببافید. پس اینجا ما باید به سانت اندازه بزنیم که به مشکل بر نخوریم. ببینید این 25 سانت هست. خب من میام 4 سانت کمتر، دقت کنید شما هر اندازه‌ای که بافتین، یعنی این قسمت طول کیفتون هر اندازه‌ای که شد 4 سانت کمتر، یعنی به اندازه 21 سانت زنجیره میزنم. دارم به سانت میگم که بافت بعداً دقیق اندازه این کیف در بیاد. خب پس شما هر اندازه‌ای که اگر حتی طول کیفتون مثلا 30 سانت شده، شما 4 سانت کمتر، یعنی به اندازه 26 سانت زنجیره بزنید. خب کیف من 25 سانت بود، من میام به اندازه 21 سانت زنجیره میزنم. من زنجیره ها رو زدم. ببینید زنجیره ها رو به این صورت روی متر قرار میدم. میبینید دقیق 21 سانته. حتی نمیدونم تعداد زنجیره ها چند تا هست چون این اصلا مهم نیستش. خب بعد از اینکه این تعداد زنجیره ها رو زدین، یک زنجیره اضافه تر فقط میزنین. خب بعد کار رو میچرخونین. خب به جای اینکه این پایه رو بگیریم و ببافیم، کار رو میچرخونیم از سمت پشت بافت. این رشته های نخ این و اینا رو میخوایم بافت بزنیم. این باعث میشه که کفی ما کاملا پر بشه و هیچ فضای خالی به این صورت دیگه ما توی بافت نداشته باشیم. این اولین پایه. ببینید پایه دوم ما اینجا هست. میایم این نخ رو این رو میگیریم و بافت میزنیم. این دومی، این سومی، این چهارمی. خب ما به این ترتیب روی زنجیره هامون رو بافت میزنیم. یعنی این رشته های نخ رو میگیریم بافت میزنیم تا برسیم به سر رجمون. خب روی تمام زنجیره ها ما بافت زدیم. این اولین زنجیره ما هست. خب اگر براتون سخته که بخواین از سمت پشت این یک پایه رو ببافین، اشکال نداره. این یک پایه رو استثناً از این طرف بافت بزنید و حتما 5 تا پایه کنار هم ببافین. چون میخوایم بافت ما حالت کفی بیضی بگیره، پس از دو سر بافت باید کار رو افزایش بدیم. 1 2 3 4 و این هم 5. خب حالا نکنید حالا چون رافیه پیچ میخوره، برمیگردیم از این طرف دوباره میبافیم روی زنجیره ها رو. ببینید اینجا این نخ رو بگیرین. این نخی که شروع بافت هم داشتین اضافه هست، همزمان با پایه هایی که داریم میبافین این رو هم ببافین که کارتون سفت بشه. 1 2. ببینید اینجا دیگه باید 2 تا نخ رو بگیرین. این 2 تا رو
ما به این صورت وقتی بافت میزنیم میبینید کفی ما زنجیرها کاملا پر و منسجم میشه، فضای خالی نداریم. خب این قسمت ها رو هم بافت میزنیم تا اینجا. به این طرف بافت که رسیدین اینجا هم باید کار رو افزایش بدیم مثل این قسمت. خب باید ما اینجا 4 تا پایه کنار هم ببافیم، بعد به اولین پایه‌مون که اینجا هست با پایه بست اتصال بدیم که دو سر بافتمون دقیق مثل هم در بیاد. خب من الان یه دونه بافتم، 3 تای دیگه هم دقیق کنار همین، یعنی آخرین پایه رو که بافتین باید کنار هم باشه پایه ها. 4 تا پایه، یه دونه که بافتم، این 2 تا، این 3 تا، این 4 تا. حالا میام به اولین پایم، یعنی اینجا با پایه بست اتصال میدم. قلاب رو زیر این 2 تا رشته نخ میبرم و به این صورت کار رو اتصال میدم. ببینید دو سر بافت ما با 5 تا پایه تکمیل میشه. خب حالا میام روی این پایه ها هر کدوم یکی یه دونه بافت میزنم. قلاب رو زیر این 2 تا رشته نخ میبریم و بافت پایه کوتاه میزنیم. کل بافت ما پایه کوتاه هست. خب این قسمت ها رو بافت میزنم تا برسم به این 5 تا پایه که کنار هم داشتم. اگر گم میکنین که 5 تا پایه اولش کجا هست، حتما بعد از اینکه این 5 تا رو بافتین روی اولی که یعنی اینجا میشه یه دونه مارکر بذارین. از این طرف هم به همین صورت. ببینید اولین پایه پنجمی، یعنی 5 تا پایه‌ای که کنار هم داریم، اولی برای من الان اینجا هست. اگر مبتدی هستین و گم میکنین که کدوم پایه میشه، یه مارکر یا نشانگر روش قرار بدین. خب به این 5 تا پایه که رسیدین، اینجا پایه اول من هست. میام روی اولی یک پایه جفت میبافم، یعنی 2 تا پایه کوتاه کنار هم، 1 و 2. بعدی رو تک میبافم، یعنی یه دونه. دوباره بعدی رو جفت میبافم، 1 و 2. بعدی رو تک میبافم، یعنی یه دونه. این پایه آخرم از این 5 تایی هست که این رو هم دوباره جفت میبافم، یعنی 2 تا پایه کوتاه کنار هم. ببینید توضیحش رو بهتون بدم. ما از این 5 تا پایه‌ای که داریم میایم اولی رو جفت میبافیم، بعد تک میبافیم، جفت میبافیم، تک، بعد جفت، یعنی 3 تا پایه جفت داریم، 2 تا پایه تک. خب دوباره شروع میکنیم از این قسمت. پایه ها رو یه دونه میبافیم تا برسیم به طرف دیگه بافت که باید دقیق مثل همین قسمتی که افزایش دادیم به این صورت افزایش بدیم کار رو. پس این قسمت ها رو یکی یه دونه بافت میزنیم. میرسیم به این طرف بافت. 5 تا پایه‌ای که داریم، اولی جفت، یعنی 2 تا پایه کوتاه کنار هم، 1 2. بعدی تک، یعنی یه دونه. بعدی جفت، 1 2. بعدی تک. دوره بعدی جفت، 1 2. خب ما الان از این 5 تا پایه‌ای که داشتیم 3 تا پایه رو جفت بافتیم، 2 تا رو تک. اینجا ببینید شروع رج ما هست، کلا شروع بافت ما از اینجا هست. خب توضیحش رو بدم. ما این پایه همه رو تک میبافیم و دیگه از دو سر بافت، یعنی اینجا و اینجا، دیگه افزایش نداریم. یعنی دیگه میایم روی هر کدوم از این پایه ها رو یکی یه دونه بافت میزنیم. من این قسمت ها رو ببافم. الان رسیدیم به این قسمت هایی که ما از رج قبل افزایش داشتیم. خب اینجا دیگه افزایش نداریم، یعنی روی هر پایه دوباره یه دونه بافت میزنیم. به این صورت زمانی که این کار رو انجام میدین، قسمت کفی کیف تکمیل میشه، یه کمی بزرگتر میشه توی این رج. بعد چون افزایش نداریم، دیواره کیفمون هم بافته میشه به همین سادگی و راحتی. ببینید من هیچ افزایشی ندادم، روی هر پایه یکی یه دونه بافت زدم. این قسمت ها هم به همین صورت هر کدوم یکی یه دونه. اینجا هم به همین صورت دی افزایش نداریم، دقیق مثل اینجا، چون بافت قرینه هست دو طرف باید به یک شکل بافته بشه. اگر از این طرف افزایش داریم اینجا هم باید افزایش بدیم، اگر پایه ها از این طرف ثابته اینجا هم باید ثابت باشه. خب این قسمت ها رو بافت پایه کوتاه میزنید، اینجا رو هم پایه کوتاه میزنید، افزایش نمیدین. ببینید اولین پایه ما اینجا هست، اینجا رو حتما یه دونه مارکر بذارین. خب اینجا شروع رج هست، اینجا یه مارکر بذارین. رج که تکمیل شد، به اینجا که رسیدین دوباره میاین بافت پایه کوتاه میزنید. ببینید اصلا ما پایه بست توی بافت نداریم، چون پایه بست باعث میشه یه خطی روی بافتتون بیفته و کار قشنگ نمیشه.
پس من این قسمت ها رو میبافم. به اینجا رسیدم. دوباره برای شروع رج براتون توضیح میدم. خب من قسمت ها رو بافتم، رسیدم به سر رجم. دوباره میام مستقیم از روی همین پایه بافت پایه کوتاه رو ادامه میدم. گفتم پایه بست لازم نیست. این اولین پایه، دومی. حتما روی اولین پایه که بافتین یه مارکر بذارین که سر رجتون مشخص بشه. ببینید این میشه کل بافت این کیف ما. گفتم وقتی اضافه نمی‌کنین از دو طرف یک دیواری کیف ما شکل میگیره. حالا این رو تا اندازه‌ای که مورد نظرتون هست میتونید تا پایین‌تر از این قسمت مگنت، یعنی تا اینجا ببافین، یا یک کمی باز پایین‌تر تا این قسمت ها، مثلا 2 سانت کمتر از این قسمتی که ما برای کیفمون مگنت دوخته بودیم. این رو به این صورت ببافین تا کیفتون کامل بشه. ممنونم ازتون که تا اینجا با من همراه بودین. اگر این پست آموزشی رو دوست داشتین ممنون میشم که لایک کنین و با دوستانتون به اشتراک بذارید. خب من قسمت بدنه کیف رو بافتم. یک بافت ساده و قشنگی هست برای داخل اون کیف، خیلی مناسبم هست. خب الان بافت من قسمت طول و عرضش، ببینید قسمت طول یه چیزی حدود 26 سانت شده، قسمت عرض هم 20 سانت شده. 20 در 26 با توجه به اندازه کیف خودم. خب آخرین رج رو که ما بافتیم، ببینید آخرین پایه رو که از اینجا بافتیم، یعنی این قسمت گوشه که رسیدیم، اینجا نخ رو قیچی میکنیم. حالا این نخ رو به این صورت از داخل بافت آزاد میکنیم. میایم یه خونه جلوتر از سمت داخل کیف قلاب رو به این صورت وارد بافت میکنیم. نخ رو جلوی قلاب گیر میدیم و این نخ رو میکشونیم به سمت داخل کیفمون به این صورت. حالا از سمت داخل، از داخل یکی دو تا از این خونه ها این نخ رو رد میکنیم که بافت سفت بشه ابتدا به این صورت. بعد سر نخ رو که به این صورت بچرخونیم این باز میشه. حالا اینجا رو گره میزنیم و اضافه نخ رو قیچی میکنیم. خب این میشه بافت ما باید این بافتمون رو حتما اتو و بخار بزنیم. خب برای اتو زدن میتونید از سمت داخل به این صورت بافت رو باز کنید. اتو رو روی درجه متوسط قرار بدیم، بذارید روی بافت. مستقیم هم میتونید بذارید، مشکلی نداره چون داخل کیف هست. و دکمه بخار رو بزنید قسمت ها اتو و بخار بخوره. این طرف هم به همین صورت به این صورت کار رو بچرخونید. این قسمت رو هم به همین صورت انجام بدین. زمانی که این کار رو انجام دادیم با دستتون یک کوچولو بافت رو هم از دو طرف و هم از دو طرف بالا و پایین بکشید. بافتتون هم یک کمی بزرگتر میشه هم لخت‌تر میشه. خب این رو انجام بدیم تا بریم سراغ دوختن زیپمون. خب من بافتم رو اتو زدم، خیلی کار لطیفتر و قشنگتر میشه. حالا برای اینکه میخوایم این قسمت کیفمون رو زیپ بدوزیم، باید از این زیپ های متری و سرزیپ مناسب با این استفاده کنیم. ببینید برای اینکه سرزیپ رو روی زیپ قرار بدین، از این قسمت بالایی کمی زیپ رو به این صورت باز کنید ابتدا. بعد این قسمت زیپ، این قسمت ها رو به این صورت وارد، قسمت های سرزیپ رو به این صورت وارد زیپ میکنید. این یک طرف رو که انجام دادید با دست نگه دارین این قسمت رو. حالا طرف دیگر رو به این صورت داخل سرزیپ کنین، با دستتون اینجا رو هم نگه دارین. بعد زیپ رو که بکشیم به راحتی، این سرزیپ رو که بکشیم به راحتی روی زیپ قرار میگیره. خب این زیپ رو تقریبا تا قسمت انتهای این زیپ باید بکشین سرزیپ رو. خب تا مثلا تقریبا تا اینجاها بکشین این قسمت رو تا اینجا. به این قسمت آخر که رسیدیم و زیپ رو تا اینجا کشیدین، حالا این زیپ رو باز کنید. اینجا یه کمی زیپ ما نامیزون هست، کوتاه و بلنده. اینجا رو قیچی میکنیم که یک اندازه در بیاد. حالا این قسمت رو باید با فندک بسوزونیم که حالت نخکش نشه. خب ببینید به این حالت میشه. زیپ رو یک کوچولو باز میکنیم، یعنی به اندازه عرض طول این کیفمون. خب به این صورت.
بعد زیپ رو به این صورت میچرخونیم. این یک قسمت زیپ باید روی این قسمت دوخته بشه. پس زیپ رو میاریم داخل کیف، از این قسمت گوشه به این صورت روی کیف قرار میدیم، یک کمی میاریم بالاتر که اگر زمانی که زیپ بسته میشه به این لبه بافت گیر نکنه و راحت باز و بسته بشه. پس یک کمی این رو میاریم بالاتر به این صورت و با کمک سوزن و نخ معمولی اینجا رو میدوزیم. ببینید ابتدا از سمت زیر سوزن رو بیارین که این گرهی که انتهای نخ هست بره سمت زیر و مشخص نشه. اینجا رو ابتدا 2-3 بار میدوزین که سفت بشه به این صورت. خب حالا نگاه کنید، زیپ رو روی کیف قرار میدین و با کوک های ریز به کیف این قسمت رو میدوزین. نکنه تیکه به تیکه بدوزین، با دستم قسمت های زیپ رو بکشین که صاف بشه، چین نخوره و خیلی راحت هم میتونید این قسمت ها رو با کوک های ریز بدوزین. خب ما این قسمت ها رو میدوزیم تا این قسمت رو کامل میدوزیم تا اینجا. این قسمت ها رو که دوختین اینجا 1-2 بار این قسمت رو بدوزین، یعنی سوزن برگرده به سمت بیرون کیف که دوختتون سفت بشه، شکافته نشه. بعد از اینجا نخ رو قیچی میکنین. حالا طرف دیگر رو میخوایم بدوزیم. ببینید طرف دیگه به این حالت زیپ رو باز میکنید، دوباره از همینجا باید کار رو از همینجا دوباره شروع کنید. به این صورت زیپ رو داخل کیف قرار میدین و از اینجا شروع به دوختن میکنید. ببینید ابتدا سوزن رو به این حالت داخل زیپ ببرین که این گره به سمت پشت بیفته به این صورت. خب اینجا رو مثل شروع کار باید 1-2 بار به این حالت بدوزین که زیپ فیکس بشه. خب بعد اینجا برای اینکه قسمت زیپ از این قسمت جلو خارج نشه، همینجا این 2 قسمت رو به هم وصل کنید. این 2 قسمت زیپ رو ببینید به این صورت این 2 قسمت رو به هم بدوزین که سرزیپ خارج نشه. به این صورت. خب این نخی که اینجا قرار میگیره باعث میشه که سرزیپ خارج نشه از روی زیپ. 2-3 مرتبه این کار رو انجام بدین. حالا شروع کنین این قسمت زیپ رو روی کیف بدوزین. با کوک های ریز باید به داخل کیف وصلش کنیم. ببینید به این صورت. مثل طرف این طرف که آموزش دادم، این قسمت هم باید با کوک های ریز دوخته بشه. خب این قسمت رو هم ما تا این قسمت انتها به این روش میدوزیم. خب تا این قسمت انتها که دوختین، مثل این طرفی که 2 بار باید سوزن رو به سمت بیرون کیف بیاریم بدوزین که این کاملا سفت بشه. ببینید زیپ هم به این صورت قرار میگیره. از این طرف هم دوختیم دیگه خارج نمیشه. خب حالا اینجا اضافه زیپ رو قیچی میکنیم باز به این صورت. خب بعد از اینکه این قسمت رو قیچی کردیم دوباره انتهاش رو باید بسوزونیم که نخکش نشه. حتما دوباره از اینجا انتهای زیپ رو هم باید بدوزین که سرزیپ از انتهای زیپ هم خارج نشه به این صورت. خب حالا این قسمتی که اضافه هست، خب اینجا رو یا کلا دوباره قیچی میکنین و دوباره سرش رو میسوزونید، یا اینکه اگر از این قسمت بشه این رو برگردونین به سمت داخل کیف. این قسمت اضافه برگرده به سمت داخل کیف که کارتون تمیز بشه. این هم میشه تکمیل شده یک کیف ما به این صورت.
و میتونیم این کیف رو داخل این قرار بدیم. ببینید به این صورت میشه. از این قسمت میاریم این قسمت کیف زیری رو تا قسمت پایین کیف به این صورت میاریم. ببینید دقیق اندازه کیف هم در اومده. این قسمت بلندای کیف هم دیگه سلیقه‌ایه دیگه. اگه شما دوست داشته باشید میتونید تا زیر مگنت همین رو ببافیم، ولی خب من این کار انجام ندادم. یه تقریبا 2 سانت کمتر، یعنی پایینتر از این قسمت مگنت این کیف رو من بافتم، کیف داخل کیف رو. اینم به این صورت بسته میشه و نمای کیف ما هم به این صورت میشه. خب امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. کانال رو حتما سابسکرایب کنین چون قراره کلی کیف های خوشگل و ساحلی و ترند با نخ رافیا بهتون آموزش بدم و پست رو لایک کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بذارید.